ماجرای تلاش دولت احمدی نژاد و متحدانش در دستگاه قضایی برای از صحنه بیرون راندن جبهه مشارکت و سازمان مجاهدین انقلاب و متعاقب آن افشاگری پایگاه اطلاع‌رسانی حزب مشارکت درباره حکمی که دادگاه پیش از این به نفع این حزب صادر کرده است، واکنش‌های بسیاری را برانگیخته است. ظاهراً هواداران دولت در دستگاه قضایی پس از اطلاع از حکم دادگاه اولیه، پرونده احزاب را با عجله از شعبه مربوطه خارج کردند و به دست قاضی صلواتی سپردند تا وی نیز بدون طی تشریفات قانونی و در یک دادگاه غیابی حکم بر انحلال احزاب دهد. آقای شکوری، محمود عباس‌زاده مشکینی دبیر کمیسیون ماده 10 احزاب وزارت کشور میگه دو حزب سازمان مجاهدین و جبهه مشارکت در نظر دولت منحل هستند، در حالی که رأی شعبه 27 دادگاه عمومی در مجتمع قضایی شهید بهشتی تهران مشخصه و پایگاه نوروز متن و تصویر حکم دادگاه رو افشا کرده. ظاهرا مقامات دولتی و امنیتی درگیر پرونده حسابی به دردسر افتادن. در حال حاضر وضعیت پرونده چگونه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. وضعیت پرونده جبهه مشارکت همونطور که میدونید بر اساس دو تا درخواست کمیسیون ماده 10 به جریان افتاد، یکی توقیف پروانه و دیگری تقاضای انحلال. در رابطه با توقیف پروانه جبهه مشارکت شکایت کرد و دادگاه شعبه 27 مجتمع قضایی کارکنان دولت یا شهید بهشتی در نهایت به دلیل اینکه دلایل کافی برای اقدام کمیسیون ماده 10 در اختیارش قرار نگرفت، حکم به ابطال تصمیم کمیسیون ماده 10 گرفت و این حکم رو هم ابلاغ کرده و در اختیار جبهه مشارکت قرار گرفته و همونطور که می‌بینید به دلیل انکار اون توسط مقامات دولتی و قضایی، جبهه مشارکت متن و تصویر اون رو بر روی سایت اطلاع‌رسانی خودش قرار داد. بنابراین تصمیم کمیسیون ماده 10 مبنی بر توقیف پروانه ابطال شده و حکم هم طبق قانون قطعی هست و از این نظر این پرونده خاتمه یافته است و به نفع جبهه مشارکت حکمش صادر شده. حکم دیگه‌ای که به اصطلاح مدعی هستند صادر شده به دنبال تقاضای انحلال جبهه مشارکت، ظاهرا اینطور که مدعی هستند بدون اینکه ما اطلاع داشته باشیم پرونده به شعبه 15 دادگاه انقلاب احاله شده بوده، در حالی که اساساً رسیدگی به چنین پرونده‌ای در صلاحیت دادگاه انقلاب نیست و به همین دلیل هم بود که وقتی سال گذشته قاضی مرتضوی در کیفرخواست خودش در مورد متهمین حوادث پس از انتخابات تقاضای انحلال جبهه مشارکت و مجاهدین انقلاب رو مطرح کرد، کسی به اون وقعی نگذاشت، به خاطر اینکه هم دادستان صلاحیت چنین درخواستی رو نداشت و هم دادگاه انقلاب صلاحیت رسیدگی به چنین درخواستی رو نداشت. قضیه مسکوت مونده بود. حالا مدعی هستن که درخواست انحلال جبهه مشارکت به همین دادگاه 15 دادگاه انقلاب شعبه 15 که قاضی صلواتی در رأسش هست ارجاع شده بوده و هیچ خبری از این پرونده وجود نداشت تا اینکه شعبه 27 حکمش رو صادر کرد و آقای محسنی اژه‌ای حالا بدون اطلاع بود یا با اطلاع بود، هر یا به هر دلیلی بود، یک مطلبی رو در کنفرانس خودش مدعی شد که هیچ کسی از اون اطلاعی نداشت و قبل از اون هیچ گونه اطلاعی بود و اینکه دادگاه حکم به انحلال جبهه مشارکت داده. شرکت بیانیه صادر کرد و گفتش که این خلاف واقع و به ظاهر این هست که اونها برای اینکه این ادعای محسنی اژه‌ای تو قضاوت در نیاد اقداماتی انجام دادن که الان بعضی از رسوایی‌های اون نسبت به چند روز پیش که در مورد اون من یادداشتی نوشته بودن بیشتر هم شده و اون اینکه وکیل جبهه مشارکت به قاضی صلواتی مراجعه کرده و از ایشون خواسته که حکم یعنی پرونده شعبه 27 رو در حقیقت حکمش رو به او بده. ایشون اصلا گفته نه، من پرونده رو درخواست نکردم و پرونده شعبه 27 به من نرسیده و در اختیار من هم نیست و عملا این قضیه این رو ثابت میکنه که
کسانی پرونده را از شعبه 27 گرفتن و به هیچ مقام رسمی دیگه ای هم تحویل داده نشده و عملا تجمیع پرونده هم صورت نگرفته. یعنی الان سرنوشت پرونده ای که تمام و کمال از شعبه 27 گرفته شده نامشخص است و این پرونده مفقود شده از نظر ما و معلوم نیست در کجا هست. رئیس شعبه 27 میگه این رو گرفتن از من که بدم به شعبه 15. در اظهارات مقامات قضایی از جمله آقای آقایی رئیس کل دادگستری استان تهران هم بود که این پرونده از شعبه 27 گرفته شده و به شعبه 15 دادگاه انقلاب داده شده، اما شعبه 15 دادگاه انقلاب میگه من اصلا این پرونده رو درخواست نکردم و اصلا در اختیار من نیست. بنابراین پرونده فعلا گم شده در دادگاه قضایی و یک افتضاح دیگری رو به بار آورده. علاوه بر این وکیل جبهه مشارکت از قاضی سلواتی خواسته که حکم انحلال جبهه مشارکت رو به او نشون بده و او برخلاف ضوابط قضایی که باید حکم همیشه به ذینفع ابلاغ بشه به اصطلاح استنکاف کرده و گفته من حکم رو حتی برای رؤیت به تو نشون نمیدم و به وکیل جبهه مشارکت حکم رو نشون نداده و گفته اگر میخوای حکم رو بگیری برو از کمیسیون ماده 10 بگیر و در حقیقت این گونه از خودش باسر باز داده و این شایعه رو برای ما ایجاد کرده که اساسا معلوم نیست حکمی هم صادر شده باشه. یعنی مصاحبه هایی که تاکنون صورت گرفته همه با این اظهارات قاضی صلواتی دوباره یک سوال گنده‌تری روی اونها قرار میگیره و اینکه اگر حکم در رابطه با انحلال جبهه مشارکت هست چه کسی صلاح‌تر صلاحیت دارتر از وکیل جبهه مشارکت که از این حکم مطلع بشه. به هر حال به ما حکمی در جهت انحلال ابلاغ نشده و ما چنین حکمی رو ندیدیم و قبول نداریم. بنابراین جبهه مشارکت از نظر ما با حکم شعبه 27 حتی پروانه‌اش هم از توقیف خارج شده، کاملا شرایط عادی داره مانند سایر پروانه احزاب پروانه دار و به فعالیت‌های خودش هم ادامه خواهد داد و هنوز هم هیچ حکمی به ما ابلاغ نشده و اگر هم حکمی از شعبه 15 دادگاه انقلاب صادر شده باشه که روند رسیدگی رو طی نکرده، نه ابلاغ کردن نه احضار کردن نه دفاع گرفتن و نه هیچ کار دیگه‌ای، این حکم غیر قانونی هست و ما در صورتی که چنین حکمی وجود داشته باشه و ما سند این حکم رو به دست بیاریم از رئیس این دادگاه شکایت خواهیم کرد به خاطر دادن حکمی که هیچ گونه روند رسیدگی و تشریفات قانونی در مورد اون انجام نشده. آقای دکتر، دلیل این فعالیت‌ها، این تناقض‌گویی‌ها و این تلاش‌هایی که الان در دولت و بخشی از دستگاه قضایی صورت می‌گیره چیه؟ این به نظر می‌رسه بیشتر خودشونو داره با مشکل مواجه می‌کنه. ببینید، من فکر می‌کنم که خب مثل خیلی از کارهای دیگه که بدون بررسی‌های حقوقی و قانونی انجام میشه و بعد سعی می‌کنن که توجیه حقوقی بکنن، این اقدام کمیسیون ماده 10 هم همین گونه بوده. یعنی بدون اینکه یه بررسی واقعی و قانونی بکنن یه درخواستی رو مطرح کردن و اعلام کردن و الان توش موندن و توی دستگاه قضایی هم به هر حال قضات شریفی وجود دارن که وقتی پرونده به اونها حواله میشه رسیدگی میکنن و این گونه نیست که غیر از این چند تا دادگاهی که به هر حال در حوادث پس از انتخابات فعال شدن و احکام عجیب و غریب صادر کردن، بسیاری از محاکم و قضات دادگستری هستند که شرافتمندانه کار میکنن و کاراشون رو بر اساس قانون انجام میدن. خب اونها تمکین نمیکنن به خواسته های سیاسی دستگاه های دولتی و یا ضابطان قضایی که میخوان نظرشون رو بر قضات تحمیل بکنن. بنابراین توی یک سردرگمی موندن، به خصوص این که ناشیگری آقای محسنی اجهی در اولین کنفرانس مطبوعاتیش که بدون بررسی کافی اومد یک مسئله ای را اعلام کرد که حقیقت نداشت و به جای اینکه بیاد اعتراف بکنه که اشتباه کرده، سعی کرد که واقعیت رو با گفته خودش تطبیق بده و این بر مشکلات اونها افزود.